سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. من امروز در استان اصفهانم، شهرستان خور و بیابانک، و پشت سر من آبشار نمکی پتاس قرار داره. من تو دهکده نمکی پتاسم، تو 40 کیلومتری شهر خور و بیابانک. از شهر خور 40 کیلومتری بیاید به سمت طبس، به ابتدای دهکده نمکی پتاس میرسید. ابتدای دهکدم از اون جاده من اومدم، از ابتدای اون جاده ورودی 40,000 تومان بود و وارد شدم و با 2 کیلومتر رانندگی به اینجا رسیدم. این کوه نمکی یه آبشار نمکیه. البته الان پمپا خاموشه متاسفانه. من اومدم زیاد اینجا رونقی الان امروز نداره. به من گفتش که پمپا خاموشه ورودی و گفت آبش هم متاسفانه یه مقدار گلالوده، ولی خب اینجا دیدنی خودشو داره. ارتفاع این آبشار نمکی 25 متره. گفته میشه که اولین آبشار نمکی دنیا هست. آبشار نمکی پتاس در 40 کیلومتری شهر خور. بریم جاهای مختلف اینجا رو با هم ببینیم. اینجا سویت‌های اقامتی داره، کافی شاپ داره که الان هیچ کیش نیست. خودم تک و تنها از اصفهان بلند شدم اومدم اینجا. واقعا خیلی باحالم. من 4 ساعت رانندگی کردم، یعنی 9:30 نشستم پشت فرمون یه سر تا اینجا رانندگی کردم. حدودا 400 تا رانندگی کردم، 400 کیلومتر. اول اومدم خور دیگه، تو جاده ناین اومدم خور و بعدش هم که اینجا 40 کیلومتری خوره. ولی خب نگهبان به من گفت آب گلالوده و پمپا خاموشه. واقعا گردشگری، صنعت گردشگری تو ایران بیداد میکنه. خودی من پول چی از ما گرفتن؟ 40,000 تومان. آخه بابا خب 40 تومن میگیری، الان پمپا باید روشن باشن. الان اصلا اینجا بهترین فصل بازدیدش همین الانه دیگه. اینجا منطقه کویریه، اینجا دیگه بره به سمت عید و تابستون که اصلا اینجا نمیشه بیای، گرما بیداد میکنه. الان من با یه تیشرت آستین بلند خیلی راحتم، هوا خیلی خوبه. الان باید اینجا رو راه بندازید، مسافر بیاد، پمپ روشن باشه، آب تمیز باشه. و یه چیز دیگه، این آب به قدری شوره که شما تو این آب غرق نمیشید. حالا آبش اگه تمیز باشه که رنگش آبی فیروزه‌ایه به علت وجود نمک پتاس، ولی اینقدر نمکش بالاه که توش غرق نمیشید. البته آب دریا هم همین جوریه. من تو ویدیویی که رفته بودم جزیره لاوان، اونجا تو جزیره مارو شنا می‌کردم، قشنگ دقت کردم اصلا پایین نمیرفتم. خب اینجا سکوای نشستن هست و اینا هم خب حتما سویت‌های اقامتیه. بریم قدم بزنیم اطراف اینجا رو با هم ببینیم. ببینید که زمین نمکیه و اینجا همه چی رنگ سفید درخشان داره. نوشته خطر سقوط. بریم از نزدیک ببینیم این آبشار نمکی ها. متاسفانه آبش گلالوده. خیلی باحالم. من 4 ساعت از اصفهان اومدم اینجا. کل اینجا اصلا زیاد مساحتی هم نداره. من نمیدونم پس انقدر تو اینترنت تبلیغ میکنید. خب تبلیغ نکنید، ننویسید اصلا، بگید آقا ما اینجا اصلا هر موقع دلمون بخواد راه میندازیم. یعنی چی آخه؟ مسافر میاد اینجا که لذت ببره. ولی اینجاش واقعا دیدنیه. اینجا دیگه دیدنیه. نه ارزشش داره. جالبه. آب ببینید اینقدر شوره.
الان ساعت 20 دقیقه به 2. با 4 ساعت رانندگی مداوم از اصفهان رسیدم به اینجا. این رنگ این خیلی باحاله. هوام آروم، اصلا هیچ صدایی نمیاد. گوش کنید صدای آبو. میبینی چه قشنگ بلورای نمک. یه آرامش خوبی داره اینجا. از اینجا براتون فیلم بگیرم. اینجا هم که گلالوده که آبش. اونا هم خب حتما چیزای اقامتی هن و رستوران و کافه و فقط یه ماشین سمند اومده بود اینجا. اونام فکر کنم کسایی بودن که اینجا کار میکنن، اونام رفتن. اینجا میزه و صندلی های سیمانیه و جالبه، ولی آرامش خیلی خوبی داره. حالا خود شهر خورم دیدنیه. راستی اینجا یه دیدنی دیگه خیلی باحالم داره که هم از اصفهان توراشو میارن هم از تهران. کویر مصر. قبل از شهر خور سمت چپ تابلو زده روستای مصر. اونجا میرید روستای مصر و کویر مصر. اونو چند سال پیش اومدم. خب کویر مصر یه قسمتی از کویر مرکزیه. جالب و دیدنی اونجا. خندم میگیره از خودم که اینا همه راه اومدم با چه ذوق و شوقی. گفتم حالا میام اینجا آب داره میریزه پایین و شبم چراغا رو روشن میکنن، اون پروژکتورها نور میفته روی این آبشار نمکی و خیلی خوشگل میشه. اینایی که میبینید نیم هلالی سکو ماننده، اینا جای پروژکتوراست که شب نور میندازن روی این آبشار نمکی و شب با این نور پردازی هم خیلی دیده یعنی میشه اینجا. دوستان من از این پله اومدم این سمت، کنجکاو بودم ببینم پشت این کوه نمکی به چه شکله. ببینید که پشت کوه کلا دیگه خاک و تپه است و یه کوه عادیه، ولی این طرف کوه به علت اینکه آب نمک ازش میریخته پایین به شکل آبشار نمکی در اومده. اینم مشخصه که مرکز اصلی تفریحی اینجا و توریستی اینجا نوشته قهوه و چایخانه و اون طرف هم نمایشگاه صنایع دستی از این طرف وارد می شده، ولی خب الان متاسفانه بسته است.
اون طرف هم خب یه چند تا آلاچیقه و سقف حصیری برای اینکه بشینن و از این فضا لذت ببرن. اینا هم سویت های اقامتیشه. از شماره هایی که داره متوجه شدم اون سویت 1، این سویت 2، اونم 3. روش هم نوشته پوتاس سویت 2. دوستان، یکی از شاخصه های شهرهای کبیری ایران وجود این آب انبارها که زمانهای قدیم آب بارون و نزولات جوی در این آب انبارها جمع می شده و در فصلهای گرم از اینها استفاده می شده. الان من تو جاده خور به سمت اصفهان 2 تا از این آب انبارها رو دیدم. گفتم خوبه وایس هم اینا رو به شما نشون بدم، چون این آب انبارها کاملا بکره. ببینید مرمت نشده، همینجوری دست نخورده و هم اون چیزی که از قدیم بوده همون هست. خودم کنجکاو شدم وایسم ببینم چیه اینجا. ببینید آب همین الان هم توش جمع شده. همین الان هم آب توش جمع شده. این دیگه آبی درش نیست. خب دوستان، ویدیو بازدید از آبشار نمکی پوتاس و دهکده نمکی پوتاس رو در همینجا به پایان میبرم. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید و براتون مفید بوده باشه. لطفاً برای حمایت از کانال سابسکرایب کنید. کامنت و لایک هم یادتون نره. ممنونم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.